دوستا و قومای گل سلام. ما یک ویدیو نشر کرده بودم یک چند روزی پیش کسته منی زو ویدیو مطلب در عنوان چه در نظر زمی بود که مو چند سبق کسته که مو از ناکامی چند ملکا کسته مو یاد میگیری دیگه در زیری کامنت سیکشن کسته یک دوست کسته یک سوال پرسان کرده بود دیگه ما کسته امروز ویدیو کسته مخصوصی جوابی امروز دوست است البته در نظر زما میتونه در نظر زما تمایی که یک بلوک دوستای دیگه هم کسته میتونه اینترست بگیره چرا که تعلق از اقتصاد و چینجینگ تکنولوژی و جیوپالیتیکس که مثلا نمی سه چیز که قدر یک درو تعلق داره دیگه تر ما بگی که درو دنیا که درو تبدیل میشه منی ملتی پولر دنیا که درو تبدیل میشه تعلق سوال از نکسته دمزو است بزمزو خاطر ما میگم دیگه دوستام کسته میتونه اینترستید باشه منی جواب ازی کسته خب موری اول کسته سوال ازی دوست را کسته میخوانم ما کسته ولی فون کسته درو تو اونم خاطر طرف تا تو منم دوست مو کسته دنامی زبی فریادی کسته اینا مگه خب جو ماشاءالله خوب تجزیه بود منتظری دویمنه پارت کسته سوال مگر سوالی است که روزها و اتحادی روزها چرا تا به حال پترو دلار کسته که امریکن پالیسی است او را واضح طور پر شکست داده نتانستند چون که تمام خبر هستند که امریکا تا هر حد رازی پالیسی کسته دفاع مونه جنرال قذافی را کسته نشان عبرت جور کرد متا در عنوان مثال کسته میده بله هر ملک دلشی خاص اقتصادی پابندی میزنه خب مو کسته جواب ازی دوست را کسته سوال ازی دوست را بخشش باشه سوال ازی کسته ما خادم متا سوال ازی کسته درک از ما فهم از می نیود که پروسیس دی دلارایزیشن کسته ترم دی دلارایزیشن کسته دمونی دنیا کسته استعمال میشه دی مطلب یک نگاتیو کانوتیشن داره مطلب یک نگاتیو مینینگ کسته قد خودت داره همینطور که مثلا در عنوان مثال مو میگی هایدریشن هایدریت مطلب کسته تو میگی گو کس کی او خورد رو میگه مو خوب ما هایدریتید هستم باز اگر از منی جان شکسته او رفت در صورت عرق کسته یا فرض مثال در عنوان یگو ناجوری که مثلا گردایش سه فانکشن کسته نکنه بلد والیم شکسته کم شنه بزرگ کسته مو میگه او دی هایدریت شده یعنی آوی جان ازی کسته کم شده دی دلارایزیشن هم کسته دمزو سینس است که مثلا میگه خب فیلال گلوبال ترید که میشه او کسته دمونی دلار میشه بزمزو خاطر کسته بعضی ملکا کسته درو کوشش مونه که مثلا گلوبال مطلب بایلیترال ترید کم از کم کسته بایلیترال مطلب دو ملک مونه دیگه خو ترید مونه تجارت مونه اور کسته از منی دلار کسته شیفت کنه منی دیگه کرنسی ها کسته خب دیگه اینی خب معنی دی دلارایزیشن شد مطابق از دوست مو کسته امریکا کسته دی دلارایزیشن را کسته د زور کسته چرا که مثال قذافی والا کسته ما دمزو مطلب چیزا کرد که مطلب امریکا کار میتونه سوال مطلب مطابق گفته دوست مو کسته لیکن یک انصر کسته زورم کسته منی زو استعمال میتونه خب سوال کسته براد است جواب شم کسته براد است دیگه مزو خاطر کسته ما اگرچه اکانومیست نیستم ما کسته باید دیسکلیمر کسته ما باید بگم ما اکانومیست نیم ما گو اقتصاددان نیم جواب زیر گو اقتصاددان کسته هی بهتر داده میتونه لیکن ما مطابق فهم صوت کسته کوشش نم جواب بدم چرا که یک ایریا است که تمامی کس کسته قد اینترست کسته اور توغنه میخانه تجزیه نه چرا که درو دنیا چنج میشه اگر دی دلارایزیشن میشه دیگه دنیا ما خو اینترست تمامی است تمامی مو کسته تو منیار خو چرا که اینوستمنت دیگه کلوک مردم ذاتی طور پر اینوست نمونه مختلف مارکت ها کسته مگه خو روخ از مارکت کسته کدام طرف موریا مطلب الټرنیټیو کدام بهتر مارکت بریز ما یا که فرض مثال تو اینترنشنال تریول منی یا رنگ ازرگویی که فامیلیایش منی مختلف ملک هسته دیگه تو یک جای دیگه جایی که تو پیسه رایی نیم خو ما پیسه از ما کسته منی کدام کرنسی ها کسته بومنه دیگه مزه خاطر کسته مردم ها ای دی دلارایزیشن را که مردم ترم شده رو چیزام شه مردم ها کسته د اینترست کسته تو منه و هر ایسی ذکر تو نه خو هی روخش کسته فعال کدام طرف مور
اول ای است که دوست مکسته گفتش صحیح است که فی الحال که دی دلارایزیشن ما اتمپت شده لیست شده مگم باز کم یک چند نمبر که بیدی مطلب کسته و کسته کم واضح میشم پیکچر کسته کم واضح میشه دیگه گفته دوست مکسته دی دلارایزیشن تبال ناکام بوده ما قد ازی کسته متفق هستم که فی الحال کسته ای پروسس کسته قص کامیاب نبوده و قص که مطلب مردم چه زمانه تباریش کسته که گپ میزنه خب ما بطب برای کلیم کسته چطور بگم ده طور مثال کسته دو کلانترین ملکی که مطلب منیزی پروسس کسته اینوالو است او روس قد چاینا است چرکی ولی روس کسته کافی زیاد سانکشنز لگیده مثلا کسته او تر چیزا نمیتنه دیگه مطلب یک سانکشنی که مطلب شدید که مطلب ما گفته بهتونم چرا که مطلب موت دوست ما که است لفظ پترو دلار استعمال هم خاطر ما گفت روس که است کلانترین رزرو تیل قد گیسر که است دمنی دنیا که است در چرا که بسیار واست است دیگه هم خاطر که است کلانترین سپلایری گیس که است دمنی یوروپ که است روس بود دیگه شما و شنیدین که تمام پابندی‌ها زده شد دیگه او گیسا که است از منی روس که است دایرکت چیزا نمیتونه لیکن باوجود زو برای تیلش که است اور کسته یک کیپ زده کسته مطلب کسته پرایس کیپ مگه پرایس خوش خبر قیمت کیپ کسته مثلا کسته سقف در فارسی مگه مثلا برای زو کسته برای یک مطلب یک چت اگر حساب کنی مطلب اگر تو منی خانه دیگه از ولی چت خب بال سر تو بال فتنه میتونه دیگه مطلب تو مگه تو تا چه حد منیزی خانه رو مطلب قص چت چه تاور دی تو مجبور خود تا بایری مطلب زی پرایس کیپ یا مطلب سقف قیمت که مطلب در فارسی مور گفته میتونی تا $60 پر بیرل است برای روز کسته ای مثلا کسته از مارکت پرایس کسته لیول شتای یعنی مثلا یکی تر مقدار بلی اویلی روز کسته یک مقدار زدن در عنوان پابندی که مثلا کسته او کسته ازو اگو اینکم نه ده صورتی مثلا کسته چرکی تیل پرودوس کدوش هم کاست داره نه لیبر دیگه تو مثلا کسته یک از تیل برای بدر کدوش باید چاهای تیل دی برای اکسپلوریشن چی دیولپمنت ازو برای مینتیننس شکسته خو ریسورسیز و آدم و چیزا میخوای خرچه میخوای دیگه بس دیگه این تمام زنار که تو بایری بال کنی منی شیپ بایری چرک دستو باید کرود آیل منی تینکرای باید منی کٹ تینکی یا تروی پایپلاین باید تمام ازی چیزا کست از خود کاست داره دیگه کاست ازی تقریبا اون مو اراوند مایه دیگه اگر فر مثال توری $60 که میله تو مقصد که پرودوس منی اونمو کاست تو بیله دمز پرودکشن تو مور بس منیزو تو اینکم نمیتنه مقصد ازی بود که روس را قد ازو مجبور کنه که او کسته صرف مو کاست پرودکشن چی قد کاست سیل شی اردوش کسته ایکوال شونه تاکه وزو پیسه کمای نتنه و پیسه کسته برای جنگ کسته دمونه یوکراین کسته استعمال نتنه و ایتر کسته اقتصادی روس را کسته چیزا کنه به هر حال روس قد چین که منی دیگه ترید منه 90% بایلیترال ترید یعنی دو ملک که منی دیگه ترید منه تجارت که منه 90% ازو کسته منی روبل که پیسه روسی است و یوان کسته پیسه چاینیز است خب ما چرا اشاره کردم از خاطر ازی اشاره کردم که مطلب ای اتمپتی روس و چاینا که مطلب دو کلان ملک هستن که امریکا نمیتونه دایرکت از جنگ کنن د زور کنه تر که مطلب قد قذافی شد که اونا که کوشش ندارو دی دلارایز کنه علاوه زو دیگه کنتندر که مثلا اینچ کسته که اتمپت نو کسته ایندیا است ایندیا مثلا نگار شما نیوز کسته فالو کرده باشین تازه قد یو ای کسته یک اگریمنت کرده که مثلا ایندیا که مثلا از یو ای کی تیل کی میخرا اور کسته د منی پیسې انډین کسته یعنی انډین روپیز کسته یعنی مطلب انډیا درو کوشش کړي کی پیسې خود خوره الټرنیټیو ډالر کسته بایره دیگه منیزی که نه صرف یو ای است دیگه نه در قد سعودی عرب که در مذاکرات منه که مثلا تیلی که قد سعودی عرب میگره اورم که است منی انډین روپیز که است بگیره و علاوه زو چیزا که است درو که است انډیا کوشش کردی است که چیزام کنه قد کینیام که است که مطلب تجارت نه منیزو که است انډین روپیز که استعمال کنه مطلب انډیا نه صرف قد گلف کنټریز که است کوشش نه دیگه ملکارم که است درو کوشش نه که اونا راضی کنه که منی انډین روپیز که است اونا کاروبار کنه دیگه
اگرچه ما منی پرانتزیز میخواست می کامنت کنم در نظر از ما که فی الحال مناسب نیه چرکی اگر اموتر که مثلا که امریکا که از پشتی چاینا رفته گلوک سنکشن زدن از پشتی روس رفتن در نظر از ما که واری اندیا هم خدمات فی الحال مثلا اندیا از خاطر زور زیاد چیر نمونه چرکی اون میخواه که دنوان یک پاور که بیر در مقابل چاینا که به هر حال لیکن انڈیا کے مثلا تر یونیلیٹرل والا کستا کی درو مور قد روس ٹریڈ منه فر مثال قد دیگه ملکا کستا کی تر کوشش نه مثلا پارتی برکس جوړ شده دیگه مطلب در نظر از ما یک ٹائم مایه که مطلب د جان چی شاید مغربی ملکا کستا بای مطلب فی الحال کستا اور کستا چیڈ نمونن انڈیا کستا و ریزن چی کستا ما کستا گفتم خب مطلب ما یک چند مثال دادم که چیزا کسته که مثلا کسته چیزا کسته کوشش منه چاینا و روس کسته دینوان دو بلاک کسته چاینا کوشش نه یوان خور کسته بیره و ای کسته من یک بلوک تجارتا کسته استعمال هم منه دیگه ما کسته صرف مثالی چاینا و روس دادم علاوه کسته روس هم کوشش نه کلوک ملکار راضی کنه که در صورت روبل کسته و نامنی تجارت کنم تر که مثلا ایران یک مثال شسته که منی پیسه روبل کسته در تجارت قد ایران کسته منی امتر ایران کسته قد چاینا کی چیزا من در صورت منی یوان کسته در زیاتر ټریډ از نه کسته مشه علاوه یوان علاوه روبل علاوه انډین روپیز کسته جاپانیز کرنسی هم است لیکن از او که در امپورتنت کسته یورو است که مثلا یوروپی یونین است دیگه منیزی کسته یوروپی یونین کلانترین طاقت که در منیزی است و جرمنی است و شما وش کردن که مثلا کسته دورانی که جنگ اوکراین که شروع شد گیس سپلای کسته از منی روس کسته آمادو کسته بند شد کسته از خاطر سنکشن ها کسته و دیوم کسته گیس پایپلاین که متوازی منیزو وڑاو شد دیگه مثلا کسته ای بسیار کلان چیزا کسته بله جرمنی اقتصاد چی بسیار کلان اثر کرد بله صنعت چی کسته از خاطر ازی که متوازی نادره و امیتر که مور گبی دی دالرایزیشن مثل نه گبی دی اندستریالایزیشن مثل چرا که گیسی کس روس میمادو بسیار کسته ارزان تمام شد بله چیزا کسته بله جرمنی و دنیا او کسته دو تروی زو گیس کسته کیمیکل والا خاص طور پر इंडस्ट्रीज که است خوب بنیاد چیهی خام مال چیهی که است مطلب گیس بود والا ویزو انرژی که مطلب دیگه انडस्ट्रीज که انرژی که میگرفت چیپ انرژی که زو پرودوس میکرد تمام از انडस्ट्री که است خاطر زو جرمنی کامپیتیتیو بود در دنیا که است چرکی مطلب صنعتی پیداوار که داشت که است ارزان تمام شد برایش وقتی که مطلب گیس بند شد دیا لیکویفاید گیس که میگره LNG که مثلا کسته که میگره او کسته برایش گران تمام شد و دویمی ترگبه مسته که اگرچه مطلب نابله روس پابندی زدن لیکن این دایرکتلی کسته اینا از روس کسته گیس کسته میخرن تیلم کسته میخرن ما که است شمور دینوان یک چند مثال بدم پیش ازی که مثلا بله روس کی اقتصادی پابندیش نه چاینا کسته از روس کسته 15% ضروریات تیل که داشت 15% چی کسته از روس میگرفت بعد از جنگ اوکراین بعد از سنکشن ها بلش لگیده او 15% چی ده 20% کسته رفته بزینا مگه 5% اضافه که شده دیگه اور کسته چاینا کسته چکار نکی اور کسته ریفایند منه و اور کسته ده صورت مختلف پرادکت کسته ده یوروپ کسته سودانه و علاوه زو کسته انترستینگ ملک کسته و کسته انډیا از خاطر ازی که پیش ازی که مثلا جنگ اوکراین شروع شنه و پابندیا ده بلی روس داشنه انډیا کسته صرف 1% ضروریات خور کسته تیل والا ضروریات خور کسته از روس کسته میخره دیگهش کسته از گلف کنتریز میخواد مثلا UAE قطر و سعودی عرب و زنا کسته میگرفت از ایران هم کسته میگرفت لیکن وقتی که مطلب سنکشن میشه انډیا کسته از 1% تا 20% میشه مثلا 19% کسته اضافه میشه خوی 19% که اضافه شده ایر کسته انډیا خود کنزیوم نمونه بلکه انډیا این کسته چیکار نه که تیل روسیر میگره اور کسته ریفاین منه و زور ریفاین شده تیل زور کسته که قیمت زور بالمور که تو ریفاین خام تیل تو میگره ریفاین خود یک بلوک پرادکت کسته تو جورنه و زور پرادکت زور خام
چیز ریفایند شده پروداکت کرود آیل را کسته یا خام تیل را کسته او را در یوروپ کسته سودا منه. یعنی مثلا کسته ایندیا رو یوروپ کسته سانکشن که زده در جایزی که مثلا از این پیش ارزان خام تیل کسته از روس دایرکت میگرفت یا کسته چیکار نه که گیران قیمت تیل کسته خاب ریفایند شده پروداکت از کسته چیکار نه که از ایندیا میگیره. بیسیکلی تو از روسی میگیری لیکن گرانتر در اینج فایده کی مونه فایده کسته درو ایندیا مونه. ایندیا هم خاطر کسته تعلقات قدروس چیزا نه که چرکی کسته درو اینج کسته پروفیت نه. خب این تعلق شد دی تمام از چیزا کسته ما گفتم. خب پس کسته طرفی بله تاپیک خمایی که دی دلارایزیشن کسته چی قص کامیاب بوده مومنیزی وش کدی که متمایز مثالش دادم روس چین یورپی یونین تا حد مطلب اتمپت کردد گاه کسته مطلب علاوه ازو کسته بریکس کسته شما خبرین منی ازو کسته دیگه کسته ایندیا مطلب اینا بریکس خو مطلب منی بریکس چاینا مسته ایندیا مسته روس مسته اینا مطلب تنای خم مستن یک جایی کی د صورت گروپ هم مسته بس تنای خم کسته اینا مطلب ملکا کسته ټیمټ نه مطلب ما ټیمټ اش کسته شمور کسته گفتم که ایندیا چطور کوشنه روس چطور کوشنه چاینا کسته چطور کوشنه که روبل یوان ایندین روپیز یورو کسته دغول کسته باوجود امزو لیکن مطابق سروی بینک آف انٹرنیشنل سیٹلمنٹ کسته د 2022 کسته مو کسته دروش گپش میزنی د دنیا کسته ډیلی ټریډ دنیا کسته 2.9 تریلیون دلار کسته یو اس دلار که منه شدت کسته منیزی کسته ډیلی ټریډ کسته درو گپش 88% گلوبال ټریډ کسته یعنی مثلا د دنیا که منی تجارت نه 88% چی تابالم کسته منی یو اس دلار است. مطلب 2022 کسته ما کسته گپش میزنم یعنی یک سال پیش را کسته دیتاش کسته مو گپ یعنی یو اس کسته تا باوجود از اینکه مثلا ایندین روپیز است مثلا کسته روبل است کنتینرش کسته یوان است باوجود از اینکه کسته یو اس کسته تابالم کسته تقریبا حساب کنو که از 80% کسته بال است یعنی از مطلب کسته 88% گلوبال ترید که میشه منی یو اس دلار میشه. خو چرا موشه اینال کسته ما وجوهات شرکسته برای زمگم چرا که سوال از دوست مم کسته بود که وجوهات کسته خو چرا کسته دی دلارایزیشن ناکام دیگه. اگر تو فر مثال کسته تو منی قص کلان اکانومی که مثلا چاینا کټه اکانومی دیگه ټیم نه دروم گئی که است اکانومی زیمیتن از اکانومی یو اس کده کلانتر جوړ شونه انډیا هم کسته درو کسته تر کلان اکانومی کسته جوړ مشه. روس خو تاول قص کټه اکانومی جوړ نشته لیکن به هر حال کټه اکانومی حساب مشه لیکن منی زی انډیا و چاینا کسته منی کلانترین اکانومی دنیا کسته حساب مشن. خب به هر حال دیگه مثلا کسته چرا تابال کسته یا اکانومی چیزا کسته دلار کسته دامیننت منه گلوبال 88% بسیار کلان چیز است دیگه مثلا دیگر کرنسی ها کسته چیزا نتنستن از تمام چیزش یه درسته که برای که تو مثلا کسته یک کرنسی منی دنیا کسته چیزا شونه مثلا کسته د عنوانی یک دامیننت چیزا باید یک روبست اکانومی داشته باشی نه. مثلا چرا که مقصدی کرنسی اینه که ترست دیگه مثلا کسته اگر تو دیگه خوگو چیز نیه مثلا دلار خوگو چیز نیه که تو کسته بخوری گو فیزیکل چیز خونیه خاص طور پر دلاری که مطلب ترید میشه من دنیا کسته تام دیجیتال تام صرف نمبرز است از نمبرز که از یک کامپیوتر ده دیگه کامپیوتر مورد دی زبان بگی که از یک سنترال بانک کامپیوتر یک سنترال بانک ده کامپیوتر دیگه سنترال بانک کسته مور و سنترال بانک کسته د لوکال بانک ها کسته د منیزی کسته ما. خب برای کسته تو چیز ضرورت داره که مریض باشه چرا دلار کسته چیز است اولی ترسته که خود اکانومی امریکا است. امریکا کسته چیزیش کسته خاص طور پر فاینانشل سیستم امریکا کسته یعنی مطلب بانکینگ نظامی امریکا کسته یه گوتر نظام است که در مقابل از تو گو فاینانشل سیستمی دیگه در دنیا کسته تو آلترناتیوش کسته نداره. حتی که انگلند هم کسته که یک زمان داشت مطلب لندن چیزیش بود نه. چاینا هم کسته فاینانشل مرکز نداره مطلب او بانکینگ سیستمی که امریکا داره این منی دنیا کسته فیلال دامیننت است دیگه. دیوم کسته فاینانشل سیستم چی و روبست اکانومی کسته مثلا کسته امریکا پرودوس مونه مثلا کسته کافی چیزا کسته دیگه لیکویدیتی که مثلا منیزی کسته پیسه اویلیبل باشه منی مارکت ای قص پیسه که مثلا فی الحال د پیشی امریکا است
مثلا خاص طور پر د پیشی نه صرف کسته مثلا تو نمگم که مطلب صرف د پیشی فدرال ریزرو امریکا کسته نه پیشی پرایویت بانک ها کسته پیشی فاینانشل انستیتیوشنز کسته پیشی کمپنی ها کسته مثلا اگر تو بگن صرف یک گوگل وری کمپنی یک اپل وری کمپنی یا مثلا کسته یک مایکروسافت وری مثلا ما خالی تو چند نیش مگم مثلا کسته نورمالی امریکا که مثلا چیزامگه اور S&P 500 مطلب مارکت امریکا که مطلب چیزامونه اور S&P 500 میگه کلان 500 کمپنیای امریکا را موکسته گوش اونا کسته بعضی کمپنیا کسته صرف بجٹ ازو کسته بجٹ چند ملکا کسته برابر است دیگه بعضی ملکا کسته کټ ملکار که مو درو حسابنی اقتصاد یزنا کسته پورا GDP کسته برابر چیزی زو کمپنیا کسته نموشه دیگه تو حساب کنو که ما صرف گبی کمپنیر کسته گبش میزنم دیگه تو اینجا مو کسته بینکار مستن کسته مو گبش دی فاینانشل انستیتیوشن یا خودی ملک شرکسته که کوی تو کنی حتی که اگر ملک امریکا اگر از خود که قرض میگیره او کسته از برو نمیگیره از خود کسته قرضدار قرض میگیره دیگه مثلا خاطر چر که فاینانشل انستیتیوشن چی مضبوطه لیکویدیتی داره یعنی مطلب لیکویدیتی مطلب اویلیبل پیسه د پیشی کسته است امزو خاطر کسته سرمایه کارا کسته سرمایه دارا کسته اونا کسته زیادتر چیزا مونه ترست مونه بله اقتصادی امریکا کسته در مقابلی زو که اگر تو توخ کنی که اقتصادی چاینا را یا توخ کنی یا فرمثال اقتصادی روس را کسته تو در مقابلش توخ کنی یا اقتصادی ایندیا را کسته تو در مقابلش توخ کنی همزو خاطر فرمثال اگر تو یک انوسترز استی خو مطلب ما تو میتونی ایرانی باشی تو میتونی عرب باشی تو میتونی ژاپنی باشی تو میتونی از ساوت افریقا باشی تو از برزیل باشی تو از اینی جگه کسته تو میتونی اگر پیش از تو چوایس باشه که تو بوری منی یک دنه चाइनीज कंपनी इन्वेस्ट करनी बेशक वो कट्टा कंपनी वाशा मिसली एक कार कंपनी मसलन नियो मसलन एक नाम हम तरस बोले चीज़ें कैसा बाल कदा हम लोग मसलन एक कंपनी शू कज़ नियो कस कट्टा कंपनी नहीं मसलन माँ एक नाम कैसा दरो गप शिम मैं आगो फ़ोन कंपनी चाइनीज बिक्री तू मने जो इन्वेस्ट होनी या फिर मिसाल तो एक दिन अमेरिकाई कंपनी कैसा तो बिरी एक दिन इंडियन हमारे इंडियन कंपनी यार गुलू नामाश मोला खबर मसलन खबर हूँ तुम तक मसलन वो टाटा मसलन एक वो नाम शिकस्ता मसलन बिक्री लेकिन ما خالی میخوایم بگم که اگر تو پیش از اینوستر باشی تو پیش از تو چوایس باشه که تو منی یک چاینیز کمپنی اینوست نی یک رشین کمپنی اینوست نی یک انڈین کمپنی اینوست نی یا فر مثلا تو یک امریکن کمپنی اینوست نی مثلا اپل وری نه مثلا کسته امیزان وری یا فر مثلا مایکروسافت وری یا مثلا فیسبوک وری ما خالی چند نام بدم مثلا تسلا وری یقین کو اکثر اینوسترز که است ما شاید بگم که است میتر که 88% گلوبال ترید میگه 88% یا شاید 90% از دو قدم زیاد که است اونایی که سنسیبل اونایی که مارکت خبر اون منی آمریکایی چیزام نه چرک ریترن چه خبر تو خبر که مثلا این کمپانی که است استیبل هم رنگه چاینیز کمپانی ها نی که فرض مثلا ما علی بابا را متر دینوان مثال میدم که مثلا کلان کمپانیش مت کرنگه امیزان ورده فرفت تاسیس 400 دلار رفت یال 18 دلار ماده دیگه تو مثلا کمپانی چانک تام چرکی حکومت چی کریک ڈاؤن کے خلاف شکسته یا فر مثال کسته صبح کسته ببل وری کسته برست کنه مثال طور پر چرکی اونجا یک کامونیست سیستم دیگه مثلا کسته سنترال حکومت چه است اگر یک دفعه گو کمپانی خوش نواد و کمپانی میده کسته مونه مثلا کسته دزی صورتی که مثلا ما د عنوان مثال دادم دیگه مزو خاطر مردما کسته ترست نمونه که مثلا کسته اونا پیسې خور کسته منه چاینیز کمپانی ابین دخته یا فرض مثال منه انډین کمپانی بین دخته تو هیڅ خبر نه که اقتصاد انډیا کسته صبح کسته منه چیکار میشه یا رشین کمپانی بین دخته امریکایی کمپانی هم کسته پرایس اشتابال موره لیکن بعضی کمپانی هست که پیسې استمیتن بالکل زیروش ما نمیگم ریسکی اینوست است مثلا کسته استاک چیزش کسته لیکن کټه کمپانیش کسته میشه کسته نشو داده که ग्रोथ کرده و توتال مارکت امریکا که ما هم تب گفتم S&P 500 است و همیشه اگر تو توخ کنی حتی که اگر بعض اوقاتی که مثلا 2008 طوری که مثلا امریکا یک دفعه اقتصادش پریدت خود تامو پر لیکن برای چند ماه است زوات کست واپس مور مثلا اگر تو پیسې خونج منیزو که تز اینوست نه تو خبر است که ریترن است تو کسته بالکل گارانتی ریترن تو داری مثلا 80% در کسته سالانه ما کسته دنوان مثال میدم اگر تو منی توتال مارکت می دخته اگر تو فول
نالایق اینوستر باشه تو میگه ما هیچ چیز دغم شد ما خالی پیسې خنج بندختم زیاد خورینم دیگه باوجود از که است تو ریترن تو میدم تا فی الحال تبالین میتر اقتصاد امریکا ثابت کرده کی توتال مارکت شکسته چیز زمانه ما کبار ما خاطر از چر میزنم کی از تمام کلان انصر که دی دلارایزیشن فل ناکام شده او ترست اینوسترز است اینوسترز که است زیاد ترست منه امریکایی کمپانی‌ها یا منه اقتصاد امریکایی نسبت ده اگو اقتصادی دیگه کسته خب دومنه کتا انصر که مثلا کسته که دی دلارایزیشن فی الحال خواست کامیاب نبوده او نیتورک افکت است چرا که مثلا دلار کسته یک حساب کنو که یک هفته یک 60 سال است که مثلا منی گلوبال مارکت که است دامیننت منده امزو خاطر انفراستراکچر کی جوړ مثلا بانکا که مثلا که مونه کی کاروبار کردن ترید کی کردن تمام زی کمپنیا کی ترید کردن بانکا که منی ترید ملکا که منی چر کی دلار کده یک نیتورک جوړ شده و او نیتورک افکت بسیار اهم است چر کی مثلا یک چیزی که پاپولار نه مردم طرف امزو که است مور مثلا انسانی بیهیویر است دیگه اون نیتورک افکت میگه دیگه مثلا کسته یوان کسته نتنیسته مثلا کرنسی چاینا کسته ایت نتنیسته که مثلا کسته یک انفراستراکچر بانکا و کمپنیا و ملکا جوړ کنه که من یک دی قد یوان جوړ نه دی اون نیتورک افکت کسته نه یوان دره نه انډین روپی دره نه کسته روبل دره مثلا یورو مطلب تاګه دره لیکن مثل دلار کسته نداره نه تو که مثلا دینوان یک فردم کی تو باشه نه نال فر مثال اگر تو بخوای کی میخوای که است فر مثال تو میخوای گو اسکول بری فر مثال تو میخوای گو کالا بخری فر مثال تو میخوای گو کاری که مطلب تجارتی باشه خود تو خون که مثلا کی اینجی قابلیت باره کی نامدار کی نام شي هر کس کی نامش او کس کی مطلب گمنام باشه او چیزا باشه خو تو شاید نام شي خبر باشه ول تو شاید دکان شي پیدا نتنه اول تو شاید برند شي پیدا نتنه هر کس کی مثلا نالگر تو دونج مور کوکاکولا هر کس شینده پیپسی هر کس کسته میشناسه چرا که نیتورک افکت اگر قابل زگو دو درینک هیلدی و بهترم باشه دیگه او چرا که نیتورک افکت نداره نه چرا که مردمان نمیشناسه بس تو در دکان اویلیبل نه تو در هتل اویلیبل نه کوک تو در هتل اویلیبل تو در هر دکان کسته اویلیبل مطلب پیپسی تو در هر جای اویلیبل اونور کسته مردمان یک چیز که کامیاب میشه نیتورک که پیدا میشه اون نیتورک افکت هم در وزمزو خاطر دلار کسته یک ریزنی که مثلا کامیاب است اول روبست مطلب یک قابل اعتبار فاینانشل سیستمی یا اقتصادی خود امریکا است دیوم که است نیتورک افکت از او که است خب سیمنه انصر که مطلب شما بلش اشاره کردین او که است تجارتی کی انرژی مطلب که است گیس و تیل که دمنی دنیا که است که سودام شو که است دمنی دلار امزو خاطر نام ازم که است پترو دلار ماده البته یک گبر ما بگم که مثلا با وجود از که مثلا امریکا که است خودی کلانترین ریزرو تیل قد گیس دارین الفر مثال مود نیویورک است بالکل تای زمین یک گیس بسیار زیاده است لیکن حکومت در اجازه نمیده که مثلا که است گیس برو بدرشنه دیگه امزو خاطر که است نمیلا چرکم ماحول که است خراب منه مطلب از لحاظ تیل گیس که است امریکا سیل سفیشینت بلکه یک خودی کلان ترانسپورتر که است جور شده میتونه دیگه باوجود از او که است دیگه او ملکایی که مثلا تیل کی پرودوس نمیشه خبرن اوپک که است و نام از او که است میشه و ارگانایزیشنی که اون ملکا منی چیزش میشه دیگه همزو خاطر که است چرا که اونا ترید که میشد و سودا که میکرد اونا دلار هی اکسپت میکرد همزو خاطر که است و نامی امریکایی دلار که است پترو دلارش داشته دیگه متر که ما یک مثالای شروعی ویدیو زدم که مثلا که است روس یک کلان سی اوپک است کلان پرودوسر است او درو که است چرا که از خاطر پابندی ای دیگه منی دلار گش تجارت مونه لیکن کوشش ندارم منی روبل کنه منی یوان کنه حتی که منی انډین روپیز کنه دیگه علاوه از که است ایران است دیگه مطلب که است تو کن مطلب یک شیفت درو مطلب ملک است که درو کوشش نه مثل انډیا وری مثل چاینا وری مثل روس وری که مثلا تجارت دی کی منی چیزا مشه منی انرژی والا که است که تجارت مشور که است از منی دلار شیفت کنه منی دیگه تاکه مطلب اکانومی خور که است سیف کنن دیگه مطلب یک چالش است دبل دلار که است لیکن همونطور که ما درو میگنی فی الحال که است کامیاب که است نبوده مثلا که است او چیزایی که چالش میشه درو مودی دلارایزیشن میگه یک اینی است که درو ترید که است درو شیفت میشه از منی دلار که است منی پترو دلار منی انرژی او ملکا که است دنومنایزی که است درو کوشش کده رایی استن و همونطور که ما میگن که گلف کنتریز است اونام که است درو رجحان چه مترم مثلا سعودی عرب است مثلا یو
UAE است مثلا قطر است ایران خزول بود روس خزول بود چرکنا رزرو نداره دیگه مثلا به وجود از که امریکا کانادا دارن سورسی تیل هستن لیکن کلانترین گلوبال سپلایرز که هستن می ملکا هی است بیسیکلی دیگه اون ملکا که است در کوشش کردن شیفت شدن که از منی دلار که است وही که است منی دی دلارایزیشن که است پروسس که است میتونه تیز کنه وही که است یک چالش است برای دلار که است دیوم نه چالش که برای دلار است برای دی دلارایزیشن که است او اورمگه CBDC مطلب که است سنترال بانک دیجیتال کرنسی که است چرا که دوری کامپیوتر است دوری سیل فون است دوری موبایل فون است میسیجینگ بسیار آسان شده یعنی شما وش منین که است فیسبوک مثلا که است مسنجر در یا فر مثال که است واتساپ است گام مثلا تو اینترنشنال کال کی مکدی تو یک منیت که است تو یک بلوک کاست که است برای تو مکد منیت والا که است حساب تو چارجینگ شد یا مثلا مسنجر است یا فر مثال واتساپ است مرد گنٹه گنٹه شتری بندار که در کال خبل که است دایرکت ویدیو نه قد یک نفر بیل که چند نفر نه مثلا ټکنالوژي اینټرنیټ او ټکنالوژي مطلب دنیا رو تر چینج کرده که مطلب میسیجینگ که است آسان شده ترانزکشن که است بسیار آسان شده یعنی کاروبار کدو آسان شده یعنی مطلب پیسه رئیس کدو پیسه ریسیو کدو میسیج رئی کدو میسیج ریسیو کدو که است بسیار که است آسان شده و از خاطر از تکنولوژیکل اینویشن که است که دستیاب است حتی که د غریب ترین ملکا هم که است پسمانده ترین ملکا هم که است امزو خاطر که است حکومتا که است در کوشش مونه که د جای فیزیکل پیسه د جای زی کاغذی کرنسی که است د جای زو که است دیجیتال کرنسی باید یعنی مثلا که است امو تر که شما که است دیجیتال کرنسی آروش کده نه مثلا که است شما شندن که د صورت بیت کوینز است فر مثال د صورت دیگه که است ما یک چند نمایش که است سولانا است مطلب ما یک چند نمار که است میخوایم که است بگم تاپ اف چیزی مایند خو مطلب نما خو تر خو کلو است که مثلا که است ایتریوم مثلا که است دیگه نمایش که است اونا خسته لیکن اونا که است سنترال بانک نیه نه اونا پس پشت از نه حکومتا نیه پس پشت از نه که است باز کمپنیا است یا مثلا که است باز گروپ است نه که است فر مثال که است اونا کی جوړ کده اونا که است بلاک چین ټکنالوژي که است مګه دیگه مثلا که است یا ورو دیسنترالایزد که است مګه د مقابل دیسنترالایزد که است اگرچه برای دلار که است قصد چالش جوړ شده نمیتونه لیکن مقابل زو که است سنترال بانک وقتی که حکومتا که است کوشش نکی مثل بلاک چین ټکنالوژي وری که است مثل که مطلب بیت کوین است یا ایتریوم است یا مثلا سولانا است میتر که است فر مثال که است stable coins است مثل از ناوری که است حکومت خود چی که است فر مثال دیجیتال کرنسی جوړ کنه فر مثال که است چاینا که است دیجیتال یوان که است درو جوړ نه روس که است درو دیجیتال روبل که است درو کوشش جوړ نه یا فر مثال ایران که است دیجیتال ریال یا دیجیتال تومان که است کوشش کنه صبح که است دیجیتال درهم باید د طور مثال که است دیگه اونا که است برای دی دلارایزیشن که است د زی صورت که است چالش است چرا که وقتی که وقتی د جایزی که مثلا تو فیزیکل کرنسی د جای فیزیکل کرنسی مردم دیجیتال کرنسی که است استعمال کنن مثلا پیمنت که تو دا هتل بوری زیر سیل فون خو پی کنی یا فر مثال زیر کریدت کارت که است تو پی کن د جای که فیزیکل بدی بس حکومتا چی کار میتونه که نا تریک میتونه مثلا که است تو تریک میتونه که خو کی چی قز اینکم داره چی قز کی که است سودام شه اینترنل بس حکومت ټیکس کلکشن چم که است چی زمشه بس حکومت که است چی کار میتونه که سپلای میتونه د قراری فیزیکل اماونت چیزا که است دیجیتال اماونت که است حکومت که است ریستریکشنز ده میتونه کنترل میتونه زیاد طاقت د پیشی حکومت ما بس ای که است بس علاوه زی بس آسان مونه که تو کراس بوردر که است یعنی مطلب یا خود درون ملک که است تجارت تو آسان مونه چیزا مونه که تو زره دی دلار نموشه که است علاوه زی که است بس ملک بروم که است تو میتونه کرنسی خو یا CBDC خو که است د قدیگا ملکا که است چیکار کنی تو که است چیزا کنی تجارت کنی خب CBDC که است چرا فیلال کامیاب نشده باوجود از اینکه مطلب ما اشاره دادم که تکنولوژی آسان کرده دیگه فر مثال تمام کست سیل فون کست اویلیبل است اینترنت تقریبا تمام جای انوالو است حتی که پسمانده ترین ملکا هم کست لیکن چرا CBDC که است از خاطر زی برای گلوبال ترید مطلب د عنوانی برای چالش درون خود ملکا درو موشه لیکن از ملکا خود برو ملکا که است چرا درو فیلال کامیاب نیه از خاطر زی کامیاب نیه چرا که اقتصاد
اقتصادی ملکا که استیبل نیم تر مثلا در عنوان مثال شما خودی پاکستان رو وش کده که مطلب کرنسیش چقدر تیز که درو دیویلی میشه حکومت که آرتفیشیلی که مطلب قیمتی پیسر که نگاه کردن لیکن پیسر تو تاکیر که زواله که نگاه منی نه دیگه مثلا اینی جیوپالیتیکس دیگه نه مثلا که شما وشتن که یوکرین قد روس کی جنگ کدی مطلب کلان اقتصادی چیزام شده دیگه اقتصادی که یوکرین تقریبا تبام شه ولی روس که درو چقدر سانکشن میشه تو مثلا که تو ترست نمیتونه نه مثلا دیگه دنیا ترست نمیتونه که فکر تو جنگ د روبل ایت پرایس تام و بزنا خال جنگ وار اکانومی خور مطلب کم استیبل کده لیکن تو گفتنه میتونه که صبح جنگ رو شد روبل واپس پیسش که تانه پر تو مثلا چرا اون فلکچویشن که تو مش از خاطر جنگ و از خاطر کانفلیکت و یا از خاطر میس منیجمنت د کیسی پاکستان که است مثلا که است میس منیجمنت د سنس که مثلا یک اسیمتری معنی که مثلا وقت که تو اکسپورت می تو قضیه امپورت که است وقت که تو امپورت وقت تو اکسپورت نمیتونی درو که است پرودکشن یا پیداوار کلا والا که است مثلا مسائل که است برای ملکا کی است دیگه مثلا یعنی جنگ و کشمکش که است یک ملک است که مثلا کانفلیکت ها داره دیگه ایران مثلا که است تو حتی اسرائیل و ملک است که تو حتی که عربی ملک است سعودی عرب تو کنه یو ای تو کنه قطر تو کنه هیچ وقت خبر نه که یک دفعه قد یمن چسبید دوباره یک دفعه چیزا که است هوتیا که است مثلا حوثیا که است بلیزنا اٹیک کنه فرمسال قد ایران بچسبه یا مثلا که است عربی ملکا گوتم قد اسرائیل که است بچسبه دیگه یا انډیا و پاکستان که است منیخ بچسبه یا فرمسال انډیا قد چاینا بچسبه یا مثلا چاینا قد چیزا که است بچره قد دیگر نیبرز که است قد گلوگ نیبرز که است میتونه که است بچسبه دیگه مو صرف گبی تایوان میشنوی لیکن علاوه تایوان ژاپن هم که است چیزا نی است فقط فیلیپین که است اگر شما نیوز رو فالو کن چیزا نی است دیگه مثلا که است اون هر ملکایی که باقی ملکایی که د دنیا است اینکلودینگ یورپی ملکا که است او چیزا که است او جغرافیکال لوکیشن که مطلب امریکا داره اور که است ندارن مثلا که است امریکا شمالش کانادا است کانادا چرقد امریکا جنگ کنه امریکا و کانادا تقریبا یک رنگ ما جنوبش که است مکزیکو است که مکزیکو فول یک ریزه ملک که امریکا تیم دیلش به قچیار کار میتن دیگه طرفی مشرق شقد مغرب شي یک طرف اتلانتیک اوشین یک طرف شکسته که فول کلان فاصله تا تو د افریقا بای دیگه طرف شکسته پاسیفیک اوشین است مطلب دو طرفی امریکا کسته مشرق و مغرب شکسته دو دنه کټ سمندر است که ایر کسته محفوظ نگامونه از گو حمله ورا د شمالش کانادا است که فرندلی بالکل رنگ خود امریکا ورسته کلچر شي اقتصاد شي تمام چی شي تقریبا دیگه مزو خاطر طرف نورت خو پیغام از طرف مشرق و مغرب خو از طرف ساوث خو یک مکسیکو است که فول یک ریزه ملک است که مثلا ریزه نه مثلا کټه ملک لیکن نسبت د امریکا که است دیگه مطلب اون که است برای شکو چالش که است پیش نمیتونم زو خاطر جغرافیکال لوکیشن امریکا اقتصادی امریکا که است گو کټه خطر نه که اگر چی میتونه جنگ کنه مطلب شما وش کردن من جنگایی که افغانستان شد من عراق شد مثلا که است دیگه میالم که است که من اوکراین انوالو تو من خاک خود چی که است محفوظ مردماش بقد گیت کار نمیشه چیز دنیا یعنی استیبیلیتی که مطلب لحاظ جغرافی داره جیوپالیتیکس والا که است دیگه اون استیبیلیتی هم که است اقتصاد چر که است استیبل میلا و هم که است سورس است که دلار که است مستحکم که است ببینه ای لوکیشن روس نداره الان که روس قص کټه ملک کلانترین ملک دنیا از لحاظ رقابت که است متوقعنی ای چیزا که است چاینا هم نداره ای ملک که ای چیزا که است انډیا هم که است نداره مطلب ما کټه ملک کار درو گپ میزم ایر حتی که برزیل هم که است که نداره دیگه مثلا که است کلانترین هیت که است یورپی ملک هم که است نداره یورپی ملک ریز ملک هستن که منی گدیخ که است رایولری درن و دشمنیای هیستوریکال دشمنیا که است از گاز زمانم که است منی کلو جنگ کردن پیش نسدیم که است منی کلو جنگ کردن العالم که است منیخ کلو اختلافات دارن دیگه مزو خاطر که است د مقابل یورپ د مقابل ایشیا د مقابل افریقا که است امریکا که است یک استیبل ملک است حتی که استرالیا بیشک مطلب گرد برچه خو بند است لیکن چرا که نزدیک است د چاینا که است چانسی خطر که است برایش که است همیشه وجود داره خب دیگه در نظر از ما که است ما یک چند کټه چیزی شر گفتم بلا باوجود از این مطلبی پرو جواب نمیده لیکن ویدیو از ما که است کافی لنگتی که است درام شه دیگه انسرش که است او تکنولوژی است دیگه من مثلا اگر ما بگم ویدیو دور دراز میشه لیکن ما یک کویک اشاره که است من از لحاظ تکنولوژی هم که است یو اس که
است بسیار کافی منی یو اس منی دیگه ملک کافی زیاد گیپ حتی که منی یو اس و چاینا هم است کافی زیاد است گیپ است و او تکنولوژی که یو اس پرودوس نه اور است دنیا خریدار است کلانترین و اونم است کلانترین استیبیلیتی است برای یو اس برای اقتصاد که است میده خو ما تب سمرایز منم اول هست که جغرافیکال لوکیشنی یو اس ترست که اقتصاد چرکسته چه زمانه ملکش کسته دایورس است آبادیش کسته دایورس است خاننده هستن و تالنت کسته پوری دنیا کسته درو میره دیگه مزو خاطر کسته از لحاظ تکنولوژی از لحاظ تالنت از لحاظ چیزی کسته بلی دنیا کسته از لحاظ ثقافت خو کسته از لحاظ انتلکت خو کسته از دیگه دنیا کسته کافی زیاد پیش است کافی گیپ است و مزو خاطر کسته و فاینانس و سیستمی تجارتی والا نه که فاینانشل انستیتیوشن کسته مثل بانک‌ها و مثل کمپانیاش که مطلب تجارت که منی اونا نظامی که مطلب صورت گلوبال که جوړ شده انفراستراکچر شي د منی امریکا کسته ویل بیلد شده و او کسته یک نیتورک افکت میده که او چیزار کسته نه چاینا داره نه روس داره نه اندیا کسته داره نه مثلا کسته نه یورپی یونین کسته دزو صورت داره دیگه امزو خاطر کسته ترست که دمزی بنیادا کستم انویسترز کسته اونای که تجارت نه اونا کسته بله دلار کسته زیاد ترست مونه امزو خاطر کسته دلار فعلا کسته دامیننت کرنسی دنیا منده و کوششای دی دلارایزیشن اگر چی تا یک حد شده و شده رایی است لیکن او قصد کامیاب رفته نیست فعلا مطلب سیچویشن میه در آینده چیز چینجز شده میتونه ما کسته گفتن میتونه ان لیاس که من خود امریکا یگو کار شونه در عنوان یک مثال میدم که مطلب امریکا منی خودون خود بچسبه ان اینستیبیلیتی اگر از منی خود امریکا آمد یعنی مطلب پولیتیکل سیستمی خود امریکا تابال استیبل اگر این استیبل شد بازی کسته میتونه دی دلار دنیا کسته به طرف دی دلارایزیشن بوره چرا او باز اقتصاد کسته تمام شه مثلا پولیتیکل استیبیلیتی که نه من خودونش منی چسبید باز ختم دیگه اقتصاد ختم باز دلار هم کسته ختم شه واحد راه که مثلا کسته دی دلارایزیشن اگر چی دیگه میتونه تجارت کنه لیکن واحد چیز که مثلا استام کټه خطر برای دی دلارایزیشن است او کسته استیبیلیتی منی خود امریکا است امیدم که مثلا ما کسته جوابی سوال شمار کسته داده باشم دیگه اگر بازم مطلب تسلی بخش جواب نبوده مثلا شما میگین ما گوجه لیک کرده باشم میتونه شما کسته سوال برسانید ما کسته کوشش کنم که در مطابق به استیبیلیتی کسته مقصد که نالج از ما است مقصد که فهم و چیز است مطابق درک و فهم صوت کسته جواب بدم تشکر دوستان